سلام، دستتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدید. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم وضعیت مارجاریاسانا رو یاد بگیریم که از آسانه‌های ساده و پایه در یوگا هست. ما معمولا در شروع تمرینات این آسانا رو به همراه وضعیت بیتیلاسانا انجام میدیم که به تحریک جریان خون در بدن و افزایش انعطاف ستون فقرات کمک بسیاری میکنه. توجه داشته باشیم که اگر در ناحیه گردن و ستون فقرات آسیب، جراحت یا ناراحتی وجود داره، حتما قبل از انجام تمرینات با پزشک مشورت داشته باشیم و تمریناتمون رو آگاهانه و با صدای بدن انجام بدیم. ما میتونیم در طول تمرینات در کنارمون پتو، کستن و یا حوله‌ای داشته باشیم که اگر نیازمون شد برای اصلاح وضعیت ازشون کمک بگیریم. و خیلی خوب هست قبل از اینکه تمریناتمون رو شروع بکنیم مچ دستمون رو خوب گرم و آماده بکنیم و سپس وارد وضعیت اصلی بشیم. پس بریم آماده بشیم و بریم روی مت و تمرینات امروز رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش مارجاریاسانا گفته میشه، به معنی وضعیت گربه یا کت پوز. برای ورود به وضعیت گربه ما از وضعیت 4 دست و پا تیبل پوز شروع میکنیم که قبلا آموزش این آسانا رو به طور کامل توی کانال قرار دادم. اگر با این آسانا آشنایی ندارید حتما برگردید و با ویدیو مربوط به وضعیت 4 دست و پا تمرین داشته باشید که آگاهی حرکت توی بدنتون بنشینه، سپس وارد تمرینات امروز بشید. پس برای ورود به وضعیت گربه میایم روی متمون یا زیر اندازمون توی وضعیت 4 دست و پا قرار میگیریم. تو وضعیت 4 دست و پا فاصله دست و پامون رو تنظیم میکنیم به طوری که مچ دست ها زیر شونه، زانوها زیر لگن باشه. فاصله دست ها عرض شونه، فاصله پاها عرض لگن. تو این وضعیت انگشتان دستمون به هم نچسبن، از هم فاصله دارن. با بند اول انگشتان زمین رو فشار میدیم، با دستامون توی زمین ریشه میکنیم. با فشار دستامون به سمت زمین رو از خودمون دور میکنیم، آرنج هامون صاف بشه. توجهمون به سمت بازوها بره، کمی بازوهامون رو به سمت بیرون میچرخونیم، چشمی آرنج مایل به سمت جلو بیاد. حالا توی این وضعیت نباید سینه پایین بیفته و پشت صاف باشه. سر تو گردن فرو نره، شانه ها عقب باشن. پشتمون کامل صاف و کشیده باشه. اگر پایین کمرمون گود برداشته، گوده کمرمون رو پر کنیم، نافمون رو بکشیم داخل. عضلات کارمون رو فعال کنیم. توی این وضعیت سرمون پایین نیفته. گردن در راستای ستون فقرات باشه. از تاج سر خودمون رو بکشیم به سمت جلو. پشتمون کامل صافه، از یک سمت دنبالیچه به سمت عقب، از یک سمت تاج سر به سمت جلو. پاهامون موازی هم دیگه روی زمین هست. انگشتان پا میتونه روی زمین باشه یا اینکه روی پاها خوابیده باشه زمین. اگر توی این وضعیت احساس میکنید که به زانوهاتون فشار میاد یا اینکه مچ پاتون درد میگیره، میتونید از یک پتو، کسن یا یک حوله کمک بگیرید. اگر زانوهات اذیت شد، زیر زانوهات یک پتو یا حوله بذار. اگر احساس کردی مچ پات اذیت میشه، زیر مچ پات حوله یا پتو رو قرار بده. پس وضعیت رو تا جایی که میتونیم برای خودمون راحت میکنیم. حالا میخوایم از وضعیت 4 دست و پا وارد وضعیت کت پوز بشیم. تو وضعیت کت پوز آگاهی از باسن شروع میشه، دنبالیچه جمع میشه، مهره‌های کمر جمع میشن، پشتمون یه حالت گردی قوسی شکل میگیره و در آخر سر جمع میشه توی سینه. برای اینکه بدنمون رو برای این وضعیت آماده بکنیم، ابتدا توجهمون رو ببریم به سمت باسن.
ستون فقراتمون رو ثابت نگه داریم. یک دم بگیریم. با بازدم دنبالیچه‌مون رو به سمت عقب و پایین بکشیم. عقب و پایین که لگن بچرخه. دوباره با دم برش گردونیم مرکز. دم میگیریم، با دم دنبالیچه‌مون رو جمع میکنیم. دم برمیگردونیم. باز دم دنبالیچه جمع میشه. دم برمیگرده. این بار باز دم دنبالیچه جمع میشه. پایین کمرتو بکش به سمت بالا، نافتو بکش تو. دم باز هم برگرده. مهره‌هایی که جابجا شدن برگردن مرکز. باز دم دنبالیچه جمع، پایین کمر گرد میشه. باز با دم بعدی برمیگردیم به مرکز. حالا دنبالیچه رو جمع میکنیم، نافمون رو میکشیم داخل. این بار خودمون رو بالاتر بکشیم، مهره‌های بالاتر هم جابجا کنیم. با دم باسن برمیگرده پایین کمر، وسط کمر. دوباره بازدم دنبالیچه جمع، ناف داخل. این بار کتفاتو بکش به سمت بالا، از هم دورشون کن. پروترکشن. دم باسن برگرده، شکم، سینه. دوباره بازدم دنبالیچه جمع، ناف داخل. قلبت رو به سمت بالا بکش، کتفاتو از هم دور کن. دوباره با دم آروم آروم مهره به مهره برمیگردیم به مرکز. این بار بازدم دنبالیچه‌مون رو جمع میکنیم، ناف داخل، قلب بالا. مهره‌های گردنیمون رو جابجا کنیم. سرمون رو جمع کنیم توی سینه. چونمون رو بکشیم به سمت جناق سینه. با دم بازدم برگرده، مهره‌های پایین کمر، وسط کمر. در آخر مهره‌های گردنی برگردن به مرکز. یک بار دیگه دنبالیچه جمع، ناف داخل، قلب بالا، سر تو سینه. میایم تو وضعیت کت باز میمونیم، نفس میکشیم. دم، بازدم. آروم آروم مهره به مهره برمیگردیم به مرکز. تو وضعیت 4 دست و پا میایم، با ستون فقرات صاف آروم خودمون رو عقب میکشیم و خیلی راحت میشینیم. این آسانا به مرور زمان باعث بالا بردن انعطاف در ناحیه ستون فقرات و عضلات پشتیمون میشه و همینطور برای دردهای قاعدگی هم بسیار مفید هست. امیدوارم آموزش این آسانا براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب داشته باشید و اگر نظر یا پیشنهادی بود برام به صورت کامنت زیر ویدیو قرار بدید. عشق و سپاس. نمسته.